چند روز پیش وقتی از شهر قرغانتپه به دوشنبه می آمدم، در راه ازدحام زیادی مردم را دیدم و ماشین را نگاه داشتم تا بفهمم چی گپ است. دیدم که یک مسکویچ با پرادو 4 برخورده است و قسم پیش ماشین پرادو بر زمین کشال است. معلوم شد که صدمه با عیب راننده مسکویچ که یک موسفید تخمین 65-70 ساله بود رخ داده است. با چهره موسفید نگاه کردم. منش می لرزید. شاید در فکر تعمیر ماشین یا پرداخت ضرری آوردهش بود که از کجا مبلغ می یابد و ماشین را تعمیر می کند و یا از ترس صدمه نمی تانم. راننده پرادو که ظاهراً یک جوان 35-40 ساله می نمود گردی ماشینش چرخ می زد و زیر لب چیهای با خشم می گفت که ماشین ضرر کلان دیده است. نهایت او دستانش را در جیبش کرد و طرف موسفید آمد و گفت: بابای حاجی، کاری شدگی شد. چقدر پول می دهی برای ماشینم را ساز کردن؟ در اطراف بودگان همه خاموش ماندند. نهایت موسفید این خاموشی را خللدار کرد و با صدای لرزان گفت: بچم 1000 سومان ده ساز می شود. اگر شود رفته از یگان جای قرض می کنم یا ماشینم را می فروشم و پول تعمیر شما را می دیم. صاحب پرادو گفت: بابی، آخر این ماشین شما را کی می خرد؟ چند پول می فروشه؟ موسفید دست و پا گم کرد و گفت: وقت دهید بچم. هیچ کس که نخرید با آهن پاره می سپارم و پول شما را می دیم. صاحب پرادو از نیتش گشتنی نبود. پیوسته تکرار می کرد: بابا چی خیل کردیده؟ یک ماشین کلان را ندیده و آمده در فو کمال زدید. موسفید نمیدانست چیکار کند. گفت: بچه، به خدا مثل که فشارم کمی بلند شد، چشمانم موج زد، دیگر اداره کرده نتوانستم، لیکن خدا خواهد قرض و قواله میکنم و من ماشین شما را ساز میکنم. فقط شما گویید که چند سوم ساز میشود. مردمی تماشابین میان خود پچیر داشتند و میگفتند: آه، کپای موسفید دود کرد. و حتی نمیداند که یک بامپر و فرهای این ماشین چقدر قیمتند، ارزش گران دارند. ولی در همین وقت واقعه رخ داد که همه حیران شدند. صاحب پرادو رنگ و رویش یک بار تغییر یافت و با لبخند نزد موسفید آمد و دستش را با محبت به کتف موسفید گذاشت و پرسید: بابی، امین خودت چی کاره ای؟ فرزندها هستن؟ موسفید با آواز لرزان گفت: همراه کمپیرم نفقه خورم و یک پسر دارم، در مهاجرت است، در روسیه. این را گفت و از چشمانش اشک سرازیر شد و با آب چشم سخنش را ادامه داد: بچم، اینش را فکر نکن. هیچ که نشد خانم را می فروشم. من حتما ماشینی شما را ساز می کنم. جوان یک تبسم دیگر کرد و گفت: بابای حاجی، میدونی چی؟ خدا رحمتی پدری مرا همه از روی دست خیرش می شناختند. ما هم فرزند همان مردکیم. و به موسفید که آبهای چشمش را پاک می کرد را آورد و گفت: بابا، رو جانب قبله کنید. در حق رحمتی پدرم یک کف دعا کنید. من همه ضرر آوردگی شما را بخشیدم و حتی خودم ماشین شما را تعمیر می کنم. اما کار با این تمام نشد. جوانمرد از آدمهای اطراف پرسید که ماشین موسفید در چند سامانی ساز می شود. یکی گفت 200 سامان، دیگری گفت 250 سامانی. رنگ می کنند. جوانمرد از جیبش 300 سامانی برآورد و با موسفید داد که رفته ماشینش را رنگ کند. در این حالت اکثر مردمی آنجا بوده با صدای قندت را زن، آفرین به جوانمردوی همت بلندیت، خدا خیرت دهد گویان برابر موسفید اشک شادی ریختند. و من هم خدا کند صف چنین جوانمردانی
سخی دست و عال همت زیاد گردد. و خداوند مسافران ما را در پناه عصمتش نگاه دارد.